سلام رئیس، توی مختلط جدید یک آسیاب بادی اومده. برو دنبال آسیاب بادی بگرد. آسیاب بادی، خیلی خوب. بذار ببینم چی کار میتونم بکنم. خیلی خوب، اینهاش فکر کنم پیداش کردم. حالا باید چی کار کنم؟ رئیس این همون مسیریه که دختر جنبوری میرسه. مواظب باش، حیوانات پول ندارن. حالا بذار ببینم چی میتونم پیدا کنم. این همه سختی رو بکشی و تمرین بکنی که بعد از حیوان بمیری. چی بخوای دیدی خدا بکنه. رئیس مدال آبی هم بدن، شانس میاره بزن. ای حرومزاده‌ای که تو روستا می‌خواستن منو بزنن. ببین حرومزاده. رئیس خوب زدیش ولی خب گریهش در آوردی. کاریش نکردم بابا، حالا بزرگ میشه یادش میره، مهم نیست. کاریش نکردی رئیس، مرداج گاییدی رئیس. سلام بهونه قشنگ من. یه دقیقه زر نکن، بذار ببینم چیکار باید بکنم. رئیس بهونه زندگی رو به گاییدن دادی. رئیس یادگاری ها رو به کی داری جمع میکنی؟ رئیس این شاخات کونه نره. هیچی، میخوام از اینجا برای مادرت سوغاتی بیارم. فضولی؟ رئیس از آخر شاخه رفت تو گونت. ای خارتو، بمیر. داشتم به مادرت فکر میکردم. بذار حواس. ای خارتو گاید. خوکم رفت تو کونت رئیس. ای خارتو، من اومدم اینجا دختر رئیس جمهور نجات بدم، اومدم باغ وحش. اینا چی هن؟ رئیس من به نگفتم مواظب حیواناش باش وحشت. فکر کنم بهتر اول خودم رو نجات بدم. دختر رئیس جمهور بذار باشه بعد.